سلام بر تو. امروز می‌خواهیم درباره شرکت ماوپی صحبت کنیم. من تصمیم گرفتم این ویدیو رو ضبط کنم چون خیلی از اعضای تیم از من می‌خواهند زوم برگزار کنم. اما من وقت نمی‌کنم. پس بچه‌ها، امروز این ویدیو رو برای همه کسانی می‌سازم که دوست دارند دیدگاه من نسبت به شرکت رو ببینند، اینکه چرا این شرکت رو انتخاب کردم و کلاً بفهمند ماوپی چطور کار می‌کنه. الان ما در سایت شرکت هستیم. اینجا مأموریت شرکت، مدل کسب و کار و اطلاعات تماس را می‌بینیم. همچنین در سایت همه ارزهای دیجیتالی که این شرکت با آنها کار می‌کند مشخص شده که خیلی خوب است چون تعدادشون نتاست. در کل اینجا مأموریت شرکت قرار دارد. اگر برایتون جالب است می توانید این رو بررسی کنید، ببینید اصلا این سایت چیست و غیره. همچنین در انتهای این سایت پایین صفحه همه شرکای شرکت را پیدا می کنیم که شامل بانک چین، انواع صندوق‌های پوشش ریسک، صندوق‌های سرمایه گذاری هنگ کنگ و چین و به طور کلی بازار آسیایی می شود. در پایین سایت اطلاعات تماس، ویچت، واتساپ و غیره را می بینیم. این تمام ماجراست. اگر لازم داشتید یا خواستید می توانید با شرکت تماس بگیرید. در اصل به اون در ویچت پیام بدهید اگر از چین هستید یا به پشتیبانی در واتساپ یا ایمیل پیام دهید. یعنی ما می توانیم به روش‌های مختلفی با شرکت ارتباط برقرار کنیم و همه چیز خیلی ساده است. خب بیایید وارد پند کاربری من شویم. در پند کاربری من الان تمام اطلاعات را می‌بینیم. خلاصه بله. همانطور که می‌بینید نام من هرمان روزنبرگ است. همچنین مشخص است که چقدر از سرمایه گذاری هایم درآمد کسب کردم. سود سپرده من $4563 بوده. سود معرفی $12,000 بوده و سود رهبری که پاداش‌های عبور از رتبه هاست $4350 بوده است. گردش مالی تیم من در مدت 41 روز $376,732 بوده است. گردش مالی تیم یعنی مجموع سرمایه گذاری های کل تیم من. در حال حاضر من 184 شریک فعال دارم که سرمایه گذاری کردند و 207 شریک که ثبت نام کردند اما به دلایلی هنوز سرمایه گذاری نکردند، شاید منتظرند یا شاید پول کافی ندارند. به هر حال همه این را درک می کنند. در تمام مدتی که در این شرکت بودم $26,000 درآمد داشتم. در مورد این موضوع بعداً با هم صحبت خواهیم کرد. خب بیایید به ارگونومی بکافیس خودمان بپردازیم. اینکه چه چیزهایی در آن وجود داره و مهمترین موارد را از کجا می توانیم پیدا کنیم. در بالا می بینیم که می توان زبانهای مختلفی را انتخاب کرد: روسی، ترکی، چینی، هندی، اسپانیایی، آلمانی، فرانسوی و البته انگلیسی. من توضیحات را به انگلیسی ارائه می دهم چون بیشتر شرکای من و اصولاً اکثر مردم انگلیسی بلد هستند و به راحتی با اون کار می کنند. در این تب در سمت چپ پنجرهایی را می بینیم که داشبورد در آن قرار دارد. جایی که الان در آن قرار داریم. بخش فایننس اینجا جایی است که ما واریز یا برداشت انجام می دهیم. همچنین آمار، تمام تراکنش‌ها، واریزها، برداشت‌ها، سود سپرده، سود ارجاعی و پاداش‌های رهبری. همه چیز بسیار راحت و کاربردی است. شما می توانید همه چیز را دنبال کنید، ببینید چطور پیشرفت می کنید، تیمتان چطور رشد می کند، سودتان چطور افزایش پیدا می کند و غیره. سپرده ها. در این تب می توانیم سپرده ها را فعال کنیم یا ببینیم که با سپرده هایی که فعال کرده این چه اتفاقی افتاده و چقدر سود داشتند. می توانیم وارد بخش اطلاعات سپرده شویم
و سود خود را مجدداً سرمایه گذاری کنیم. مثلا من اینجا $14 دارم. می توانم وارد شوم و اون را به بسته فعلی اضافه کنم. همچنین اینجا تب تیم من وجود دارد. در این بخش می بینیم چه کسانی ثبت نام کردند. می توانیم رهبران خود را پیدا کنیم. به طور کلی عمق کامل تیممان را ببینیم و غیره. و مهمترین نکته این است که آخرین تب مربوط به اسناد است. می رویم به این بخش. اینجا ارائه های مختلف و فایل های پت را می بینیم. پرزنتیشن معاپی یک فایل پی است که تمام اطلاعات شرکت به طور خلاصه در آن جمع آوری شده. همچنین در آن برنامه بازاریابی، پلن‌های سرمایه گذاری، نحوه کسب درآمد ما و نحوه درآمدزایی شرکت توضیح داده شده است. در کل اطلاعات به طور کامل و با کیفیت درباره خود شرکت به صورت فشرده ارائه شده است. همانطور که می‌بینیم اینجا ترجمه‌های زیادی وجود دارد: عربی، چینی، انگلیسی، فرانسوی، آلمانی و غیره. دیگر همه را نام نمیبرم. به طور کلی تعدادشان خیلی زیاد است. و این همه ترجمه در هر فایل وجود دارد که می توانید همه را مطالعه کنید، استفاده کنید و برای همکارانتون بفرستید تا اونها هم بتونند با شرکت آشنا شوند. استراتژی کسب و کار معاپی یک فایل پیل است که در آن معاپی درباره مدل کسب و کار خود، استراتژی سرمایه گذاری، تنوع بخشی و موارد دیگر توضیح می دهد. این برای کسانی که می‌خواهند بیشتر درباره طرز فکر شرکت و جهتگیری‌های آن بدانند بسیار جالب است. مدیریت ریسک معاپی یک فایل پیت است که در آن معاپی دیدگاه خود را درباره مدیریت ریسک با ما به اشتراک می‌گذارد. اینکه شرکت چگونه به طور کلی از دارایی‌های خود استفاده می‌کند، در چه جاهایی سرمایه گذاری می‌کند، چرا منابع را بین ابزارهای مختلف سرمایه گذاری تقسیم می‌کند و به طور کلی چگونه سرمایه‌های ما را ایمن‌تر می‌سازد و آنها را محافظت می‌کند. نقش راه معاپی. این فایل پیف را بعداً با جزئیات بیشتری بررسی خواهیم کرد. این در واقع درباره این است که شرکت چه ابزارها و محصولاتی رو میخواد به بازار عرضه کند و در طول چند سال آینده چه اقداماتی انجام خواهد داد. و این موضوع واقعا جالب است. اما در حال حاضر برای ما مهم است که بفهمیم آیا این شرکت واقعا وجود دارد؟ چه کسی اون رو مدیریت می کند؟ آیا واقعا درآمد داره یا نه؟ و این پنج فایل که می‌بینیم به ما در این زمینه کمک خواهند کرد. اولی، دومی، سومی اینها اسناد شرکت هستند که ما می‌توانیم آنها را نیز دانلود کنیم. معاپی همچنین صورت‌های مالی خود را برای سهم‌های اول و دوم منتشر کرده است. این موارد را هم بررسی خواهیم کرد. بیایید برویم و الان همه اسناد را دانلود کنیم. ما می توانیم یکی، دو، سه تا را دانلود کنیم. اینجا باز شدند، بارگذاری شدند. همه چیز عالی است. مهمترین چیز برای ما این است که اصالت آنها را بررسی کنیم. ما عبارت هانگ کانگ ترید رجیستری را جستجو می کنیم و روی جستجو کلیک می کنیم. ما یک وبسایت دوم را پیدا می کنیم. اینها همه وبسایت‌های دولتی هنگ کنگ هستند که در آنها توضیح داده شده است. یعنی ما می توانیم شرکت‌هایی را که در هنگ کنگ ثبت شدند و کاملاً در پایگاه‌های دولتی وجود دارند پیدا کنیم. یعنی این دو وبسایت پایگاه‌های داده دولتی هستند. در این وبسایت هانگ کانگ ترید رجیستری، هنگ کنگ شرکت‌هایی را نشان می‌دهد که مجوز فعالیت در بخش مالی را دارند. حالا ما عبارت معاپی را می‌نویسیم و روی سرچ کلیک می‌کنیم.
و حالا ببینیم چه چیزی پیدا میکنیم. همونطور که میبینیم مپی لیمیت یک شرکت خصوصی با مسئولیت محدود است. شماره ثبت تجاری، تاریخ تأسیس و آدرس ثبت دفتر. ما می‌بینیم که آدرس دفتر و تمام اطلاعات شرکت اطلاعات معتبری هستند، چون ما در یکی از پورتال‌های دولتی هنگ کنگ قرار داریم. در پایگاه‌های ثبت برویم به Company Registry. این دولت منطقه ویژه اداری هنگ کنگ است. این پایگاه ثبت شرکت‌های هنگ کنگ است. در سایت Services پورتال پایین می رویم و روی ورود کلیک می کنیم. البته باید منتظر بمانیم. همه پایگاه‌های ثبت دولتی خیلی سریع کار می کنند. خب به طور کلی به ما چه می نویسند؟ یعنی من اینطور متوجه میشم که شاید الان پایگاه ثبت کار نکند، اما بیایید امتحان کنیم، چون برای ما مهم است که همه چیز رو پیدا کنیم. ما آن رو در ثبت شرکت پیدا می کنیم و جستجو رو تایپ می کنیم. ما این دکمه را فشار می دهیم. اگر اهل چین نیستید، می توانید از هر مترجمی استفاده کنید و نام خود را به چینی ترجمه کنید. الان هم دارم همین کار را می کنم. من به چینی ترجمه می کنم. ما هم اسممون رو اینجا می نویسیم. دیگه عادی شده. وای، بخور. بنابراین همچنین در اینجا ما سایر مدارک شناسایی را انتخاب می کنیم. من گذرنامه را انتخاب کردم. ما فدراسیون روسیه را انتخاب می کنیم. هر کسی کشور خودش را انتخاب می کند، البته کشور خودش را. ما هر آنچه را که نیاز داریم وارد می کنیم و از کپچه عبور می کنیم. و در این بخش 11 مورد را انتخاب می کنیم. ما 11 علامت تیک گذاشتیم، نه 11. و بپذیرید و تسلیم شوید. حالا ما وارد می شویم و می توانیم شرکت را ببینیم و پیدا کنیم. پرداخت کنید. من طلا. چه اتفاقی دارد می افتد؟ همانطور که می بینیم مایوپی را در فهرست رسمی شرکت های هنگ کنگ به همراه تمام مدارک و مجوزهای لازم پیدا کردیم. ما می بینیم شماره 7843697. بیایید به تجارت هنگ کنگ برویم. 7843697. ما هم وارد می شویم. اسناد و مدارک 7843697. آی لیمیتد. همه چیز، هر چیزی که لازم داشتیم داریم. همچنین اینجا اسناد را می بینیم، همون شماره. و همونطور که می بینیم شرکت مدارک خود را در نهم ژوئیه سال 2025 دریافت کرده است. و بعد از آن آنها رسما با کمک بازاریابی شبکه‌ای شروع به توسعه کردند و به طور کلی شروع به جذب سرمایه گذاران نمودند. قبل از آن آنها با سرمایه خودشون معامله می کردند و سیستم را طوری تنظیم می کردند که بدون مشکل سودآور باشد. و آخرین شماره سند را هم بررسی کردیم. همه چیز خوب است. آدرس شرکت را همگی می بینیم. همچنین در این سند می بینیم که شرکت $1 میلیارد سرمایه ثبت شده دارد.
دیگر چه چیزی؟ همچنین نام بنیانگذار را می‌بینیم. این ماوی ژنگ است. او بنیانگذار شرکت است. و یک عامل بسیار خوب دیگر برای من این است که شرکت می پی در شرکت دیرک قرار دارد. این است. وبسایت از آمریکا است. این هم یک نوع رجیستری شرکت‌های جهانی است. اما فقط مربوط به آمریکا است. بله، این مربوط به هنگ کنگ نیست. اما آمریکا هم رجیستری‌های مختلف شرکت‌ها را دارد و ما در این سایت می‌بینیم که شرکت اپ در وضعیت فعال قرار دارد. همچنین زمانی که شروع به کار کرد و به طور کلی تمام اطلاعات دقیقاً همانند شما در پورتال‌های دیگر و در رجیستری‌های رسمی هنگ کنگ وجود دارد. در این مورد فکر می‌کنم دیگر درباره قانونی بودن شرکت سوالی برای ما باقی نمی‌ماند. و حالا به گزارش‌های مالی می‌پردازیم چون این هم جالب است. وای! همچنین بله، یادم رفت شاید بگم و اشاره کنم که ناشران مختلف، پورتال‌های خبری مختلف، اخبار و غیره درباره این موضوع می‌نویسند. شما می‌توانید این را در اینترنت پیدا کنید. فکر می‌کنم این مشکلی نیست. برویم سراغ گزارش‌های مالی. اولین گزارش را دانلود می‌کنیم و برای سهم‌ماه دوم. سهم‌ماه اول سال 2021-2025 را می‌بینیم. بخش مالی و مالی شرکت. چه کسی؟ مدیر شرکت آنجا چه نوشته است؟ شما می توانید همه اینها را خودتون بخوانید. اصلاً مایو تصهدون چه میگوید؟ در کل اطلاعات مقدماتی. و چیزی که جالب است، بازارهایی است که شرکت در آنها رشد کرده یا در سهم‌ماه اول سال رشد داشته و این بازارها آمریکای شمالی با رشد 3% بوده است. اروپا 2%. آسیا پاسیفیک 12%. آمریکای لاتین 5% و آفریقا 4%. در کل شرکت در این مدت یعنی در سهم‌ماه اول سال 25 13700 مشتری جدید داشته است. این خودش خوب است و این شرکت هنوز راه اندازی نشده بود. این یک جورهایی بود. آنها همه چیز را تست می‌کردند و غیره. همانطور که می‌بینیم شرکت وینریت 85% در ماه و در سهم‌ماه دارد، یعنی در ژانویه وینریت آنها 74% بود. در فوریه 92% و در مارس 89%. میانگین وینریت در سهم‌ماه 85% است. پایینتر که میاییم میبینیم حتی زمانی که شرکت هنوز راه اندازی نشده بود آنها با پول خودشون معامله میکردند و مبلغ 345 میلیون دلار معامله انجام دادند و 39% سود حاشیه‌ای به دست آوردند که این معادل 135 میلیون دلار در سهم‌ماه اول سال 2025 است. و در همین حال دوستان عزیز این دورهایی بود که آنها با پول خودشان و همچنین پول صندوقهای پوشش ریسک بانکهای چین و غیره معامله می کردند. یعنی سود آنها به 135 میلیون دلار رسید. این مربوط به سهم‌ماه اول سال 2025 است. به درصد این رقم 39.13% است. در کل شرکت در 3 ماه اول سال 25 این مقدار درآمد کسب کرد. این به ما نشان می دهد که شرکت واقعاً می داند چه کار می کند.
همانطور که می‌بینید، آنها می‌دانند کجا سرمایه گذاری کنند، چگونه ریسک‌ها را متنوع سازی کنند و غیره. شما می توانید همه اینها را در گزارش‌های مالی پیدا کنید، آنها را بررسی کنید و با جزئیات بیشتری متوجه شید که بیشترین درآمدشان از کجا بوده است. و فکر می کنم حالا به سراغ گزارش مالی سهم‌ماهه دوم برویم. برای ما مهم است که ببینیم شرکت چقدر رشد کرده است. یعنی الان می‌بینی که شرکت در آمریکای شمالی 2% رشد داشته، در اروپا 3%، در آسیا 22%، در آمریکای لاتین 7% و در آفریقا 3% رشد داشته است. و این یعنی بیش از 26200 مشتری جدید که در سهم‌ماهه دوم سال 2025 به ما پیوستند. برویم سراغ بخش بعدی. نرخ موفقیت شرکت در سهم‌ماهه گذشته به 87% افزایش یافته است. در سهم‌ماهه اول این عدد 85% بود. در سهم‌ماهه دوم می‌بینیم که این عدد به 87% رسیده است. نرخ موفقیت یعنی معاملاتی که به سود ختم شدند. ادامه می‌دهیم. نکته بسیار جالب این است که شرکت حالا با مبلغی معادل 710 میلیون دلار معامله می‌کند. این شامل سرمایه خودشان و همچنین سرمایه هایی است که از بانک های چین، صندوق های سرمایه گذاری بزرگ و سرمایه گذاران نهادی جذب کردند. ما می توانیم بیشتر بررسی کنیم و ببینیم که آنها در چه زمینه هایی سرمایه گذاری کردند و کدام بخش ها برایشان رشد داشته است. درست است. سرمایه گذاری های آنها همانجاست. همچنین می‌بینیم که 90 میلیون دلار از پروژه‌های اوبسر و پروژه‌های لایه دوم درآمد داشتند. یعنی آنها در این پروژه‌ها سرمایه گذاری می‌کنند. همچنین مراکز داده تحلیلی دارند که رشد کردند و 38 میلیون دلار سودآوری داشتند. و همه اینها به ما نشان می‌دهد که شرکت در حال رشد است. و بدون سرمایه گذاری اضافی از سوی رهبران یا افراد عادی با منابع مالی خودش پیشرفت می کند و درآمد دارد. این چه چیزی به ما می گوید؟ این یعنی این شرکت با دید بلند و مدت وارد بازار شده است. آنها مدت طولانی فعالیت خواهند کرد. آنها به سرمایه ما نیازی ندارند و ما می توانیم سالهای زیادی اینجا درآمد داشته باشیم. در عین حال آنها شرایط بسیار خوبی برای ما فراهم کردند تا ما به عنوان رهبران، کارآفرینان شبکه‌ای و نتورکرها بتوانیم این شرکت را از طریق بازاریابی شبکه‌ای تبلیغ کنیم. برای ما این فقط بخشی از بازاریابی است. این برای آنها سرمایه گذاری بیشتری به همراه دارد که از آن هم سود میبرند و علاوه بر آن در واقع تبلیغات رایگان است چون ما خودمان میخواهیم و پی را تبلیغ کنیم. پس بیایید با هم به اسناد مراجعه کنیم و ببینیم چطور میتونیم درآمد کسب کنیم و غیره. برویم سراغ گزارش دوم. سهم‌ماهه دوم امسال. همانطور که می‌بینید تمام اطلاعات در ابتدا به طور کلی شبیه هم هستند. اما چیزی که برای ما جالب است این است که شرکت چقدر رشد کرده و در چه بازارهایی. می‌بینیم که شرکت در آمریکای شمالی است. بیایید مقایسه کنیم. الان در آمریکای شمالی داشتیم اما در اروپا برعکس تعداد مشتریان افزایش پیدا کرد. در آسیا هم تعداد مشتریان بیشتر شد. در آمریکای لاتین هم افزایش داشتیم اما در آفریقا کمی کمتر شد. یعنی مشخص است که شرکت در یک بازار رشد می کند، جایی افت دارد، جایی رشد زیادی داره
و جایی رشدش کمتر است. یعنی رشد ارگانیک شرکت و این درست است و خیلی هم خوب است. نرخ برد در این 3 ماه 87% بود. نرخ برد افزایش پیدا کرده است. یعنی شرکت سود بیشتری می دهد، برای خودش سود بیشتری به دست می آورد. این خودش خوب است. سرمایه گذاری هایش به درستی در حال رشد هستند. همانطور که می بینیم موپی در 3 ماه گذشته امسال 710 میلیون دلار سرمایه گذاری کرده است و از این مبلغ 42.5% سود به دست آوردند. این سود فوق‌العاده است. و این سود معادل 263 میلیون دلار بوده است. پس بچه ها شرکت سود می کند و همه با آن سود می برند. و این بهترین چیزی است که در بازار برای ما وجود دارد. همونطور که از آنچه همین حالا گفتم، یعنی قانونی بودن، مدارک، گزارش های مالی، متوجه می شویم. شرکت به پول ما نیازی نداره و ما لازم نیست نگران این باشیم که روزی شرکت تعطیل شود. ما فقط می دانیم که شرکت نیاز به کمک در زمینه تبلیغات و بازاریابی دارد. کاری که ما انجام می دهیم کسب و کار خودمان است، بازاریابی شبکه‌ای. و به عنوان یک امتیاز این شرکت به ما امکان می دهد درآمد بسیار خوبی کسب کنیم. الان دقیقاً می خواهیم درباره همین موضوع صحبت کنیم. برمیگردیم به اسناد خودمان. پرونده MAPay پرزنتیشن را انتخاب می کنیم. زبان انگلیسی. دانلود. بیگتی. در اصل در اسلاید اول شعار شرکت را می بینیم. From a drop to an ocean of profit. از یک قطره کوچک تا اقیانوسی از سود. من کاملا با این شعار MAPay موافقم، چون حتی با $100 هم اگر شروع کنید و به تدریج تیم خودتون را بسازید، تیم را گسترش دهید و سرمایه گذاری هایتون را افزایش دهید، می توانید به میلیون ها دلار هم برسید. به طور کلی درباره شرکت فکر نمی کنم لازم باشد این اسلاید را خیلی باز کنیم. تنها نکته جالب اینجاست که شرکت در 128 کشور فعالیت می کند. خب به طور کلی فکر می کنم خودتون هم می توانید این را ببینید. همچنین در این اسلاید می بینیم که تیم MAPay در بانک‌های آسیایی فعالیت داشته و از بهترین تحلیلگران این حوزه بودند. همچنین در حال حاضر بیش از 25,000 کاربر دارند. این کاربران شامل سرمایه گذاران حقیقی و حقوقی هستند، یعنی صندوق‌های پوشش ریسک، بانک‌ها، شرکت‌های سرمایه گذاری و سرمایه گذاران بزرگ و عمده فردی. در حال حاضر افراد زیادی سرمایه گذاری می کنند. همچنین در اینجا حوزه هایی را می بینیم که MAPay در آنها تخصص دارد. فکر می کنم این بخش را هم خودتان می توانید ببینید. ما به مدل کسب و کار علاقه‌مندیم. آنها سرمایه گذاری می کنند، استراتژی های آربیتراژ خودشان را دارند، معاملات خودکار انجام می دهند و یک پورتفوی دارند که با سرمایه گذاری در پروژه های مختلف خطرات را متنبه سازی می کنند. همچنین آنها از اسکالپینگ با معاملات کوچک و سریع استفاده می کنند و از این طریق هم درآمد کسب می کنند. میانگین بازگشت سرمایه شرکت 38% است و همچنین نرخ برد آنها 85% می باشد. همه اینها را در گزارش‌های مالی دیده ایم. خب بیایی بریم سراغ این که اصلاً چرا ما به شرکت MAPay آمدیم؟ چرا تو آمدی؟ موضوع درآمد هاست. MAPay 5 نوع درآمد دارد. پلن‌های سرمایه گذاری، برنامه ارجاعی، پاداش‌های رهبری برای رسیدن به رنگ‌ها، برنامه سرمایه گذاری مجدد و همچنین برنامه امبسادور. برنامه امبسادور واقعاً بهترین گزینه برای همه لیدرها و افرادی است که می‌دانند چطور تیم‌های خود را توسعه دهند.
حالا می رویم سراغ اولین نوع درآمد. این پلن‌های سرمایه گذاری هستند. همه چیز خیلی ساده است. حداقل مبلغ سرمایه گذاری در ماه پی $100 است. حداقل مبلغ را می توان فقط در سه پکیج سرمایه گذاری کرد. اما بیایید به چهارتای اول نگاهی بیاندازیم. آنهایی که روشن هستند، درست است. اینجا می بینیم 1، 2، 3، 4 پکیج روشن وجود دارد. اینها پلن‌هایی هستند که از دوشنبه تا جمعه هر روز به تو سود می دهند. در روزهای شنبه و یک شنبه مپی سود این پلن‌ها را با ما تقسیم نمی کند، چون این سود را برای خودش نگه می داره. چون ببخشید، اما همه می خواهند درآمد داشته باشند و این منطقی است. برای اینکه یک شرکت بتواند دوام بیاورد، باید درآمد کسب کند. همانطور که اکنون می بینیم، طرح شروع کننده حداقل $100، حداکثر $1000 از 0 تا 5% روزانه از دوشنبه تا جمعه چنین سودی را دریافت می کنید. این طرح به مدت 20 روز کاری اجرا می شود. این میشه حدود 28 روز کاری. 28 روز عادی. طرح بهینه. همانطور که می بینیم، حداقل سرمایه گذاری در اینجا $1000 است و حداکثر $10,000. سود روزانه از دوشنبه تا جمعه بین 0.7 تا 1.2% است. این طرح به مدت 30 روز کاری فعال می شود. این حدود 42 روز عادی است. 42 اگر دقیق بخواهیم بگوییم 42 روز عادی. پس از پایان مدت این طرح، بله، بعد از 42 روز و همچنین در طرح ابتدایی بعد از 28 روز سرمایه‌ات به حسابت برمیگردد و می توانی آن را برداشت کنی یا دوباره سرمایه گذاری کنی تا پولت همچنان کار کند. طرح پرمیوم. این طرحی است که شاید من بیشتر از همه دوستش دارم، چون با سرمایه گذاری از $10,000 تا $100,000 در این طرح فقط در دوچرخه مبلغت را 2 برابر می کنی. این یعنی چه؟ همانطور که می بینیم، این طرح به مدت 40 روز کاری فعال است، یعنی 56 روز عادی. در طول این 56 روز سودت بین 40 تا 60% خواهد بود. یعنی به طور میانگین، بله، 50%. یعنی دوچرخه، یعنی تو سرمایه گذاری کردی و هر وقت بخوای می توانی سودت را روزانه برداشت کنی. یعنی سود در این طرح‌ها، چه اولی، دومی، سومی یا چهارمی، هر زمانی که بخواهی بدون هیچ کمیسیون و تأخیری قابل برداشت است. در عرض 30 دقیقه سودت روی کیف پولت خواهد بود. پلن پریمیوم در چرخه دوم به تو درآمد 2 برابر می دهد. یعنی تو مبلغت را 2 برابر می کنی. یعنی به طور میانگین، بله، مثلا در 80 روز تو کاملا از سودت سرمایه‌هات را برمیگردانی و بعد از آن $10,000 تو برایت کار می کند، اما اصل پولت را قبلا پس گرفته ای. یعنی کاملا به سود رسیدی. این واقعا فوق‌العاده است. خیلی سریع و ساده. همه چیز را ساده و عالی انجام می دهی و همیشه درآمد داری. همچنین پلن الیت 50 روز کاری است. این حدود 70 روز عادی می شود، یعنی 10 هفته. در پلن الیت حداقل سرمایه گذاری 100,000 است، حداکثر 1,000,000 و سود از 1 تا 1.7% است. در طول مدت این پلن تو بین 60 تا 85% سود خالص دریافت می کنی. در پایان مدت این پلن، درست مثل پلن استارتر، پلن اپتیمال و پلن پریمیوم، در پایان مدت این 4 پلن سرمایه گذاری تو به حسابت برمیگردد.
و اینجا فقط خودت تصمیم میگیری یا پولت رو برداشت میکنی یا دوباره سرمایه گذاری میکنی، وارد یک چرخه جدید میکنی و بیشتر سود میگیری. همه چیز دست خودته. و همونطور که میبینیم مالپی دو پلن رو جدا کرده. اینها ونچر وب و ونچر پریمیم هستند. اینجا حداقل سرمایه گذاری از $100 تا $1,000,000 است. و دقیقاً همینطور در ونچر پریمیم. تفاوتشون اینه که ونچر وب روزانه بین 1.5 تا 2.5% سود میده، 7 روز هفته. اما ونچر پریمیم روزانه بین 2 تا 3% سود میده، 7 روز هفته. اما تنها نکته هایی که وجود داره اینه که اینها پلن های بلند مدت، بسته های بلند مدت هستن. یعنی با سرمایه گذاری در این دو پلن تو فقط بعد از پایان مدت این پلن ها میتونی کل سود و سرمایه هات رو برداشت کنی. یعنی 200 روز و 300 روز، روزهای عادی، نه کاری، فقط روزهای معمولی. همین اواخر شریکم $50,000 در ونچر پریمیم سرمایه گذاری کرد و این حرف ها رو به من زد. ازش پرسیدم چرا اینقدر زیاد؟ چی میبینی؟ اون گفت من اطمینان میبینم. من به شرکت ایمان دارم و میدونم که بیشتر از 3 سال، حتی شاید 5 سال کار خواهد کرد. و میخوام $50,000 بعد از 300 روز تبدیل بشه به آپارتمان جدیدم. یا مثلا یه پنتهاوس جدید. در کل یه آپارتمان. بریم سراغ ادامه. برنامه همکاری یا پارتنری. الان همه چیز برای لیدر هاست. برنامه همکاری یا پارتنری. اینجا همه چیز خیلی ساده است. این سیستم یونیلول یا خطی هست تا 20 سطح عمر. از سطح اول 7% میگیریم، از سطح دوم 3%، از سطح سوم تا چهارم 2% و از سطح پنجم تا 20 1% میگیریم. در کل بازگشت پاداش های معرفی حدود 30% میشه. این از کل عمر محاسبه میشود. و این خیلی خوبه. ما اینجا درآمد خیلی خوبی داریم. بله، شما قبلا توی داشبورد من دیدید. بریم سراغ بخش بعدی. این اسلاید به ما نشون میده که چطور گردش مالی تیمی ایجاد میشه. اصلاً چطور محاسبه میشه و غیره. ما میبینیم که از سطح اول 100% به گردش مالی تیمی اضافه میشه، از سطح دوم و سوم 90%، از سطح چهارم تا ششم 80%، از سطح هفتم تا دهم 70%، از سطح 11 تا 15 60% و از سطح 16 تا 20 50% محاسبه میشه. اصلاً این یعنی چی؟ فرض کنید شریک شما در سطح چهارم $10,000 سرمایه گذاری می کند. در گردش مالی تیمی شما $8,000 دریافت می کنید. اما اگر شریک شما از سطح اول $10,000 سرمایه گذاری کند، همان $10,000 را در گردش مالی تیمی دریافت می کنید. اگر از سطح دوم باشد $9,000 دریافت می کنید. خب، گردش مالی تیمی به این شکل جمع می شود. برویم سراغ پاداش‌های رهبری، برنامه رهبری. برای اینکه در ماپی به رتبه‌های بالاتر برسیم، تنها کاری که باید انجام دهیم این است که گردش مالی تیمی خود را افزایش دهیم و کاری کنیم که این گردش مالی همیشه رشد کنه. به این ترتیب سود خود را چند برابر می‌کنیم. چطور؟ برای هر مقدار گردش مالی، مثلا اگر الان $10,000 گردش مالی تیمی داشته باشید، $100 پاداش دریافت می‌کنید. پرداخت یک باره برای هر نقطه عطف در گردش مالی تیمی شما مثلا $25,000 گردش مالی، $250 پاداش یا مثلا $100,000 گردش مالی، $1,000 پاداش.
من الان دیاموند دایرکتور شدم و میبینیم که $2500، $1500، $250 و $100 به عنوان پاداش دریافت کردم. یعنی من همه این پاداش ها رو گرفتم چون همه این رتبه ها را طی کردم. پاداش بعدی من $5000 خواهد بود بعد از رسیدن به $500,000 گردش مالی. و این پاداش ها تا سقف $100,000 هم میرسند. یعنی فقط به خاطر اینکه تیم شما این حجم فروش رو انجام داده $100,000 به شما میدهند و حتی ممکن است شما کمتر از مقدار لازم سرمایه گذاری کرده باشید. شما 100,000 یا $10,000 سرمایه گذاری کردید، هر کس به توانش، و بعد تیم بسازید و پاداش های خود را دریافت کنید. برویم سراغ بخش بعدی. برنامه ریاینیلیست خیلی کاربردی است و من خوشم میآید که مپ حتی به این موضوع هم فکر کرده است. خب بیایید به اسلاید نگاه کنیم. ما از خط اول تا هفتم را میبینیم و همچنین از ریاینیلیست تیممان پاداش ها و سود ریفرال دریافت میکنیم. یعنی از سطح اول تا دوم 3% میگیریم، از سطح دوم تا چهارم 2% و از سطح پنجم تا هفتم 1%. این یعنی چه؟ فرض کنید شریک شما در خط دوم که قبلاً بسته اش را فعال کرده و همه چیزش خوب است، امروز تصمیم میگیرد دوباره سرمایه گذاری کند یا مثلا موجودیش را افزایش دهد و دوباره $10,000 سرمایه گذاری کند. شما از این مبلغ 3% دریافت خواهید کرد. این مثل یک برنامه ریفرال اضافی است، یک پاداش اضافه برای شما. این در واقع یک درآمد غیرفعال است که به طور مداوم برای شما جمع می شود. یعنی هرچه تیم شما بزرگتر باشد، سود بیشتری دریافت می کنید، افراد بیشتری دوباره سرمایه گذاری می کنند و شما بیشتر درآمد خواهید داشت. برویم سراغ بخش بعدی. حالا بخش جالب ماجرا شروع می شود. این برنامه امبسادور هاست. در این برنامه ما از کل گردش مالی تیم یا ساختارمان درآمد کسب می کنیم. هر طور که دوست دارید اسمش را بذارید. در اینجا در برنامه امبسادوری هیچ خط یا سطحی وجود ندارد. شما از کل مجموع درآمد می گیرید. حتی اگر کسی از خط سیام به شما $100,000 سرمایه گذاری کند، باز هم درصد خودتون را دریافت می کنید. برای اینکه امبسادور شوید چه چیزی لازم است؟ شما باید به اولین رتبه برسید. اولین رتبه همکار شریک Associated Partner است. بعد از آن شما باید به ایمیل شرکت با این مضمون بنویسید: سلام، من فلانی هستم و میخواهم امبسادور مپ شوم. برای این کار چه چیزی لازم دارم؟ به شما خواهند گفت که چه چیزهایی لازم است. بعد از آن مدرکی برای شما ارسال می کنند که نشان می دهد شما امبسادور شده اید. پس از اینکه امبسادور شدید، تمام این پاداش ها را دریافت می کنید. اگر شما لیدر با رتبه 1 باشید، این پاداش ها را دریافت می کنید. اگر لیدر با رتبه 4 باشید، این پاداش ها را دریافت می کنید. اگر لیدر با رتبه 7 به بالا باشید، این پاداش ها را دریافت می کنید. این چطور کار می کند؟ فرض کنیم من الان در این ماه گردش مالی تیمی $10,000 داشتم. علاوه بر سود ریفرال، بونوس های لیدری و سود حاصل از سرمایه گذاری مجدد، من هر ماه یک بونوس امبسادور اضافی به میزان 1% از $10,000 دریافت می کنم. اما اگر گردش مالی تیمی تو مثلا بیشتر از $50,000 باشد، 3% دریافت میکنی. اگر تو به سطح لیدر 4 رسیده باشی و کانتری امبسادور شده باشی، این بونوس ها را دریافت میکنی. و حالا فرض کن که تو از اول اوت تا اول سپتامبر گردش مالی به مبلغ $250,000 ایجاد میکنی. تو 8% بونوس را در اول سپتامبر دریافت میکنی،
در حالی که قبلا سود ریفرال را هم به دست آورده ای، همچنین سود حاصل از سپرده ها را گرفته ای، سود حاصل از سرمایه گذاری مجدد را هم کسب کرده ای و همینطور بونوس های عبور از 4 یا 5 رنک را هم دریافت کرده ای. خیلی باحاله. این واقعاً پول دیوانه کننده ایه. میخوام با مثال خودم نشون بدم. دقیقاً اول ماه من اولین سودم رو گرفتم. بونوس امسادو. این 6676 دلار است. این سود، این بونوس بر اساس گردش تیمی 222,000 دلار محاسبه شده. چون من زمانی امسادو شدم که 52,000 دلار داشتم. بعد از اینکه مدرک امسادو شدنم رو گرفتم، من گردش تیمی 22,500 دلاری ایجاد کردم و بعد از اون اول ماه همین بونوس 6676 دلار رو گرفتم. و همه اینها علاوه بر اون چیزی هست که قبلا دیدیم. یعنی اون 20,000 دلاری که توی داشبورد من دیدید. حالا فقط شما باید تصمیم بگیرید بچه ها که آیا میخوای پولهای دیوانه کننده در بیارید یا نه. اصلا نمیفهمم کی ممکنه با این مخالف باشه. شما دارید شانس بزرگ زندگیتون رو از دست میدید تا از نظر مالی مستقل بشید و همیشه درآمد خیلی بالایی داشته باشید. خب بریم سراغ نقشه راهمپی. بخش بیزینس، استراتژی و مدیریت ریسک رو فکر کنم میتونیم رد کنیم، ولی بیاید یه نگاهی بندازیم. عربی باز شد. ببخشید، من عربی بلد نیستم. بیاید انگلیسی رو باز کنیم. خب بریم اینجا. اینجا چی برام جالبه؟ میخوام اکوسیستم مپی رو ببینم. اونا کجا سرمایه گذاری میکنن؟ اصلا استراتژی کسب و کارشون چیه؟ مپی روی ترید الگوریتمی سرمایه گذاری میکنه. این شامل آربیتراژ سک، مارکت میکینگ و آربیتراژ دک میشه. همچنین اونا روی تحلیل داده هم سرمایه گذاری میکنن. اونا سیستم مدیریت ریسک از خودشون رو دارن که مدیریت ریسک رو محاسبه میکنه. همچنین مپی در سرمایه گذاری جسورانه Venture Capital هم سرمایه گذاری میکنه. توی این بخش این شامل پروژه های ولب 3، استارتاپ های کریپتو و راهکارهای لایه دوم The Duo Solutions میشه. و همه این کارها رو فقط برای خودشون انجام نمیدن، بلکه برای ما هم هست. چون اونا الان وارد بازار جهانی شدن، همه مجوزهای لازم رو دارن و ما میتونیم از این هلدینگ بزرگ و عظیم استفاده کنیم تا پولهای خیلی زیادی در بیاریم. بریم سراغ نقشه راه مپی. خب چه محصولاتی و چه چیزهایی رو مپی داره توسعه میده؟ او آینده دنیای کریپتو به طور کلی و حفاظت از کل جامعه کریپتو را چگونه می‌بیند؟ یک کم جلوتر رفتم ولی اشکالی نداره. نقشه راه. مایوپی، محصولات آن. بریم سراغ اولین محصول. این کیف پول مپی است. کیف پول امن کوانتوم. بچه ها، این دفتر کل آینده است. در مقایسه با کیف پول مپی، لجر کاملا محافظت نشده است. در حالی که لجر قبلا وجود داشته و حتی هک شده و غیره. اما کیف پول مپی با امنیت کوانتومیاش غیر قابل نفوذ خواهد بود. هک کردنش غیر ممکن است. بله، آنها به زودی وارد بازار خواهند شد. آنها همین حالا هم در حال ساخت نمونه‌های اولیه و غیره هستند. همه چیز واقعاً فوق‌العاده است. ما می‌بینیم که بله، در سال 2027 یا 2028 اوضاع به کجا رسید. کارت پرداخت بیومتریک مپی. همچنین آنها در حال توسعه سیستم پرداخت بیومتریک خود هستند که همانطور که می‌بینیم با مسترکارت کار خواهد کرد. و این خودش خیلی خوب است. چون شرکت‌های بزرگ و جهانی وجود دارند که یا قرار است
با میپی همکاری کنند یا همین حالا هم همکاری می کنند. همچنین آنها تاکن هیبریدی آفلاین و آنلاین خودشان به نام مپ سمارت کوین را ایجاد خواهند کرد که برای پرداختها از طریق کیف پول آنها و همچنین کارت بیومتریکشان استفاده می شود تا همه فرایندهای این اکوسیستم بزرگ را سریع تر کند. پس بچه ها، من فقط یک چیز میتونم بگم: شروع کنید به سرمایه گذاری، همه مدارک و اطلاعات رو مطالعه کنید. دنبال بهانه برای شک کردن به خودتون یا به شرکت نباشید. فقط شروع کنید به پول درآوردن زیاد و هر روز اون رو برداشت کنید. خانوادهتون رو با هدیه‌ها و خریدهای جدید خوشحال کنید و فقط پول در بیارید، لذت ببرید و بهترین زندگیتون رو همین امروز زندگی کنید، نه یه وقت دیگه بعداً. و ماوپی رو انتخاب میکنیم. ماوپی تو این راه به ما کمک میکنه. روز خوبی برای همه آرزو میکنم.